اگه داستان بازی GTA آیوی رو نمیدونی این ویدیو برای توه. سلام به همگی، خوش اومدید به این ویدیو. بچه من امیرم و امروز اومدیم با داستان بازی GTA آیوی. بدون معطلی برو بریم سراغ ویدیو. نیکو بلیک، یک سرباز سابق اهل اروپای شرقی، سوار بر کشتی باری پلاتیپوس به لیبرتی سیتی میرسه تا از گذشته مجرمانه خودش فرار کنه. رویای آمریکایی رو دنبال کنه و به دنبال مردی بگرده که 10 سال قبل به واحد اون خیانت کرده. اون با پسرعموش رومن دوباره ملاقات میکنه و متوجه میشه که داستانهای ثروت و موفقیتی که به اون گفته شده ساختگی و اغراق‌آمیز بود. رومن به جای زندگی لوکس با ماشینای خوب و زنان زیبا در یک آپارتمان کوچک و کثیف زندگی میکنه. صاحب یک شرکت تاکسیرانیه و بدهی‌های زیادی به خلافکارای بزرگ بالا برده. نیکو شروع به کمک به رومن در حل مشکلاتش میکنه و در شهر با مجرمان ارتباط برقرار میکنه. اون با جیکوب کوچولو، نفر دوم یاردیز، دوست میشه و مجبور میشه برای ولد، یکی از طلبکارای رومن، کار کنه. نیکو سرانجام پس از فهمیدن اینکه ولد با دختر رومن مالوری در رابطه بوده اون رو میکشه. در تلافی نیکو و رومن توسط گنگسترهای روسی به دستور رئیسشون میخائیل فاستین و ستوانش دیمیتری راسکالوف روبوده میشن. فاستین که نسبت به قتل ولد بی تفاوته اونا رو آزاد میکنه و نیکو رو به عنوان یک آدمکش استخدام میکنه. یه لحظه، اگه تا اینجای ویدیو نگاه کردی و از این ویدیو خوشت اومده، برای حمایت از من ساب کن. ادامه داستان. و به اون دستور میده تا پسر کنی پتروویچ، رئیس مافیای روسیه‌ای رو بکشه. وقتی پتروویچ تهدید به انتقام میکنه، دیمیتری نیکو رو متقاعد میکنه که فاستین رو ترور کنه و پتروویچ رو راضی کنه. با این حال دیمیتری پس از قتل به اون خیانت میکنه و نیکو رو نزد کارفرمای سابقش ریبولگارین میبره که نیکو رو به دزدی از اون در جریان یک کار قاچاق انسان ناموفق در سالها قبل متهم میکنه. نیکو این ادعا رو رد میکنه و درگیری رخ میده و دیمیتری و بولگارین فرار میکنه. افراد دیمیتری آپارتمان و شرکت تاکسی نیکو و رومن رو به آتش میکشن و اونها رو مجبور به فرار به بوهان میکنن. در حالی که نیکو با چندین قاچاقچی مواد مخدر محلی کار پیدا میکنه، دیمیتری برای مدت کوتاهی رومن رو میدزده تا نیکو رو به دام بندازه. بعداً نیکو متوجه میشه که معشوقش، زنی به نام میشل، یک مأمور مخفی دولتیه که اون رو به کار برای مافوقش ترغیب میکنه. در ازای قتل تروریست‌های شناخته شده یا مظنون، مافوق سابقه کیفری نیکو رو پاک میکنه و به اون در یافتن خائن نیکو کمک میکنه. رومن مبلغ زیادی از پول بیمه حاصل آتش سوزی رو دریافت میکنه که اون رو برای بازسازی کسب و کار و خرید آپارتمان در آلگونکین استفاده میکنه. رومن همچنین از مالوری خواستگاری میکنه که مالوری میپذیره. نیکو در حین کار برای مافیای ایرلندی با گنگستر پاتریک مکریدی دوست میشه و به اون و برادرش در انجام کارهای مختلف از جمله یک سرقت بزرگ بانک کمک میکنه. نیکو بعداً توسط ریبوکینو، یکی از اعضای خانواده تبهکار پگورینو، برای نظارت بر یک معامله الماس استخدام میشه، اما این معامله به سرانجام نمیرسه. بوکینو با کمک به نیکو در یافتن رفیق سابقش فلوریان کراویچ که اکنون با نام برنی کرین شناخته میشه جبران میکنه. برنی کرین ادعا میکنه که اون کسی نبوده که به واحد اونا خیانت کرده. نیکو متوجه میشه که خائن دارکو بروویچ تنها بازمانده دیگر بوده. نیکو به کار خود برای مافیا ادامه میده و اعتماد دنجیمی پگورینو رو جلب میکنه که پس از مشکوک شدن به اون به عنوان خبرچین پلیس به اون دستور میده بوکینو رو بکشه. نیکو همچنین به پکی در دزدیدن دختر دنجیوانی آنجلوتی برای باجگیری و دریافت الماسا کمک میکنه، اما بولگارین این تبادل رو متوقف میکنه و در درگیری مسلحانه بعدی الماسا گم میشه. سرانجام ماموران دولتی دارکو رو در رومانی پیدا میکنن و اون رو به لیبرتی سیتی میارن تا نیکو سرنوشتش رو تعیین کنه. بعد اون نیکو توسط پگورینو برای آخرین لطف احضار میشه، کمک به یک معامله بسیار پرسود هروئین با تبانی دیمیتری. نیکو با اطلاع از اینکه دیمیتری سوار بر پلاتیپوسه، باید تصمیم بگیره که یا با دیمیتری همکاری کنه یا انتقام بگیره. اگه نیکو با این معامله موافقت کنه، دیمیتری دوباره به اون خیانت میکنه، پگورینو رو میکشه و یک آدمکش رو برای کشتن اون در عروسی رومن میفرسته. اما آدمکش به طور تصادفی رومن رو میکشه
نیکو با ردیابی و قتل دیمیتری تلافی میکنه و در آخرین لحظه میفهمه که ملوری بارداره و تصمیم میگیره که به عنوان پدر بچه رومن و ملوری رو بزرگ کنه. اگه نیکو انتقام رو انتخاب کنه، دیمیتری رو میکشه که باعث میشه پگوینو اون رو در عروسی رومن هدف قرار بده. اما به طور تصادفی کیت خواهر پکی رو که نیکو با اون قرار میذاش میکشه. نیکو پگوینو رو ردیابی و به قتل میرسونه. در هر دو پایان نیکو متوجه میشه که مالوری بارداره. مرسی که تماشا کردید. اگه از این ویدیو خوشتون اومد لایک کنید و برای حمایت از من ساب کنید. دمتون گرم. خدا نگهدار.